همزمان با انقلاب سال 1357، یکی از اولین جاهایی که هدف حمله انقلابیون قرار گرفت، محله شهر نو تهران بود، محله روسپی خانه ها. از این آهو کبا بد می دیم، ای آهوی ایمه بزن چرخی بشین روزانوی ایمه. دم گاراج بودم یادم سوار شد، دل ما سافرین بر من کباب شد. اسمم روشن. درد دلم که البته من دختر 17 ساله بودم، گولم زدن آوردم توی این محیط. بعد در زمین من گول زد بار تو شهر نو با یک گلاس مشروب به جگه من برداشتم. اون وقت من یواش یواش اونجا موندم. الان در حدود 35 سال من توی این محیطم. خانه های فکستنی شهر نو را به آتش کشیدند، زنان روسبی و پااندازان خورده پا را کتک زدند، کشتند و جنازه سوخته آنها را در شهر گرداندند. با این ادعا که ریشه تنفروشی و روسبیگری در ایران را کندند. چندی بعد به حکم آیت الله صادق خلخالی شمار دیگری از این زنها از جمله پری بلنده و اشرف چارچشم را تیرباران کردند. حکومت جدید قوانین سخت و خشنی برای مبارزه با روسبیگری به اجرا گذاشت. اعدام، سنگسار و زندانهای دراز مدت. اعدام زنان و دختران تنفروش ادامه یافت. از جمله عاطفه رجبی 16 ساله، عاطفه سهاله 13 ساله و لیلا مافی 18 ساله. این مجازات ها همزمان بود با تبلیغ بی امان پاکدامنی و پرهیزگاری در مدارس و رسانه ها. اما روسبیگری که عده‌ای آن را قدیمی ترین حرفه دنیا می‌خوانند، در ایران نه تنها برچیده نشد که روز به روز گسترش یافت، چرا که تا تقاضا هست عرضه هم خواهد بود و تا زمانی که شکم گرسنه هست کسانی چاره‌ای جز خودفروشی نمی‌یابند. نه با مادرم و یه خواهرم زندگی می‌کنم. خواهرت هم تعمیرداره؟ آره. بله. خواهرت هم همین کارو می‌کنه؟ بله. بچه دو میرید بالا شهر؟ میریم باز اونجا میدونیم هر کاری بکنیم که کسی ما رو نمیشناسه. مجبوریم همچین جاهایی بریم ولی اینجا بخوایم همچین کاری بکنیم همه ما رو میشناسن. برای همین است که در همایش اسلام و روسبیگری گزارش شده که میانگین سن روسبیگری از 30 سال در دهه 60 به 15 سال در دهه 80 رسیده و امروز در مرز 13 سالگی است. بر اساس همین گزارش 11% روسبیان با اطلاع شوهرانشان تنفروشی می کنند. آماری از تعداد واقعی روسبیگران در دست نیست. ولی آنچه روزی در چهار دیواری های شهر نو اتفاق می افتاد، امروز در خیابان های شهرهای بزرگ جریان دارد. به گفته امان الله قرایی مقدم، جامعه شناس، از بین 6053 زن خیابانی که در کل کشور زندانیان، دختران بین 12 تا 25 سال بیشترین تعداد را تشکیل می دهند. من الان حدود یک ماه خورده ای اصلا کار نکردم. خیلی با ذلت، با بدبختی. یعنی چون نمیخوام، اصلا دوست ندارم، ولی خب من الان میبینم خب صابخونه میاد جلوی در خونه، مجبورم این کارو بکنم. یا برقرض مثال خب در حال پسرم چیزی میخواد باید این کارو بکنم. یعنی من اونجوری از بچه ها شنیدم که میگن شوهرش اعتیاد به مواد مخدر داره، اصلا خودش مشتری میبره تو خونه برای زنش. یعنی من با چش خودم دیدم، منی که توی این کار فعلا هستم شرافتم از تو بهتره. زنان خیابانی در معرض کتک، تجاوز و بیماری های آمیزشی و آسیب های دیگر قرار دارند. بنا به آمار رسمی تنها در سال 1384 51 زن تنفروش قربانی قتل‌های زنجیره‌ای شدند. خیابان‌ها اما تنها مکان فروش سکس نیستند. در تبلیغ‌های اینترنتی زنان رقمی بین 25 تا 80 هزار تومان برای هر ساعت و 90 تا 300 هزار تومان برای یک شب کامل طلب می‌کنند. از زمان کریم خان زند که ملا فاطمه روسبی مشهور شهر بود تا به امروز که دختران ایرانی را برای تنفروشی راهی کشورهای حاشیه خلیج فارس و جاهای دیگر می کنند، نه ویران کردن روسبی خانه ها، نه داغ ننگ و نه تناب دار نتوانست جلوی تجارت تن را بگیرد. سارا فردا، صدای آمریکا. Let's see the
بله، در اینجا درود میفرستم به آقای ناصر زراعتی، مدیر انتشارات خانه هنر و ادبیات در گوتنبرگ سوئد. درود بر شما آقای زراعتی. سلام خانم، سلام به شما و بینندگان تلویزیون صدای آمریکا. آقای زراعتی، در گزارشی که پخش شد اشاره شد به بسته شدن قلعه زاهدی، محله‌ای که تنفروشان قبل از انقلاب در اونجا کار میکردن. شما اخیراً کتابی به چاپ رساندید به همین نام، یعنی شهر نو قلعه زاهدی، که در بهار امسال به چاپ رسیده است به قلم دکتر محمود زند مقدم. کار ایشون البته در واقع بخشی از یک تحقیق جامعه بوده است. میشه خودتون بیشتر توضیح بدید در مورد این کتاب؟ خواهش میکنم. آقای دکتر محمود زند مقدم جامعه شناس و مردم شناس هست و صاحب کتاب ارزشمند 7 جلدی حکایت بلوچ. من خبر شدم که ایشون یک کاری داره، همین کتاب که از مدت‌ها پیش مونده و چون امکان چاپش در ایران فراهم نبود این کتاب، نه به خاطر مسائل مثلا سیاسی یا مشکلات دیگه، بلکه به خاطر اینکه به این محله پرداخته بود و به این بخش از مردم محرومی که به هر حال یک فرهنگ خاص خودشونو دارن به خاطر واژه ها و زبانی که اونها به کار میبرن. کتاب دو بخشه، یک بخش راجع به شهر نو هست و سال 1148 این بخش نوشته شده، حاصل پژوهشیه که سال 47 و 48 46 47 48 انجام گرفته. بخش بعدی این سال 1168 است، یعنی حدود 20 سال بعد که دکتر محمود زند مقدم دو دیدار از خانه های بهزیستی میکنه که محل نگهداری دخترای فراری، زنای خیابونی، روسبی‌ها و تعدادی از روسبی‌های باقی مونده از شهر نو هستند. و بعد این کتاب رو آقای دکتر مقدم و ما این کتاب رو منتشر کردیم که فکر چجوری میتونه در دست در دسترس شمار کتابایی تو این زمینه و کار خوبی هم هست. بله، حالا صحبتی که کردین برای اینکه تو ایران قابل چاپ نبوده است، آیا قابل دسترسی هست؟ در دسترسی میشه قرار بگیری یا کسانی بخوان بگیرن این کتاب رو چجوری میتونن تهیهش کنن؟ مثل همه کتابایی که در بیرون از ایران منتشر میشه به خاطر مشکل سانسوری که وجود داره، این کتاب هم حتما به همون شکلا در دسترس مردم قرار میگیره. از طریق اینترنت هم به زودی خواهیم گذاشت که فکر میکنم دیگه همه این مشکلات برطرف شدنیه امروز با این وسائلی که وجود داره. بله، البته این کتاب کار دو تا انتشارات هست، انتشارات دیگر هم انتشارات کتاب ارزان استکهلم هست. من خیلی سریع میخوام در فاصله فکر میکنم 30 ثانیه من دارم با شما صحبت بکنم، 30-40 ثانیه. ببینید، سوئد جزء نخستین کشورهایی هست که قانونی برای مجازات مشتریان تنفروشی وضع کرده. حالا البته فرانسه هم حالا اخیراً تازه حمایت کرده و وضع کرده این قانون رو. فعالان حقوق زنان و کودکان اختلاف سلیقه‌های خیلی فاحشی دارن نسبت به چنین قانونی. شما که سالها در سوئد بودید، شما فکر می‌کنین چه تأثیری این قانون گذاشته است بر روند روسپیگری؟ نظر شخصی خودتون رو می‌خوام بدونم. شما ببینید، اینجا خرید سکس در واقع غیرقانونی و جرم هست و من فکر می‌کنم که فعلا با توجه به اینکه این موضوع خیلی ساده نیست و خیلی پیچیده است، یعنی مسئله تنفروشی و روسپیگری مسئله نیست که به این سادگی‌ها نبشه بررسیش کرد و نبشه حلش کرد. ما میبینیم که در ایران همین گزارش شما نشون میداد که چه وضعیتی هست. با توجه به اینکه هر یک چنین تقاضایی باید باشه که این عرضه بشه، خب این عرضه ها هم دلیلش نیاز زنها یا نیاز آدم هاست به اینکه تن خودشون رو بفروشن. این نیاز هم حالا شکلهای مختلف داره که الان فرصت بحثش نیست. میتونه از نون شب باشه تا تهیه مواد مخدر تا زیاده خواهی هایی که هست و هر چیز دیگه، اجبار آدم هایی که وجود دارن. در سوئد من فکر میکنم که، یا شاید جای دیگه هم باشه، این قانون دقیق خبر ندارم، این بهترین قانونی بوده که تا حالا تونستن بهش برسن. البته این به این معنا نیست که در سوئد فحشا نیست یا روسپی نیست یا روسبی خانه نیست. این قضیه هم هست به خاطر اینکه هم اون نیاز هست، هم اینکه به هر حال این یک تجارتیه که استفاده میکنن یه عده تا زنها و دخترها رو از کشورهای دیگه میارن اینجا و یه عده هم خب این تقاضا رو به رغم اینکه غیر قانونی هست باز دارن، ولی فکر میکنم به نسبت جای دیگه نتیجه نسبتا مثبتی داده. ممنون و سپاسگزار از شما آقای زراعتی به خاطر حضورتون در برنامه. مرسی. خیلی متشکرم.